مشکل چیه و این چرا در واقع این مدلی اتفاق براش میفته و نمیشناسدش؟ خب این اصلیه هست، این که لاراول هیچ. من کنترل یو که میزنم در واقع اینجا نوبی اسلایدر سی اس اس هست. حالا نیو ببخش من نوبی میگم، چشام دیگه نمیبینم. و اگه اینجا کنترل در واقع F12 که بزنید، حالا کنسول که میاد در واقع میگه من نمیتونم پیدا بکنم چه مقدارش رو. میگه لوکال هاست این آها ببینید من ته این دقت بکن CSS یه یک گذاشتم. خب این هاشش تمام شد، رفت مشکل از من بود. برم کپی میکنم، حواسم نیستش. الان ببینید اینا وارنینگ، اینا که اصلا مهم نیست، وارنینگ ها مشکلی نداریم. این هم از اول اسلایدره و کاملا یک چیز رو در واقع صفحه رو صفحه کمپانی رو آوردیمش توی کجا؟ آوردیمش توی لاراول. خب صفحه که کامل خواهد بود اینا حذف میشه، من اینا رو نمیخوام، این دوتا رو نمیخوام، یعنی من نمیخوام که اون رو نمیخوام. اینا باید این باید باشه، هیچی اینا هست، تیم هست، همه چیشو درست میکنیم. این بلاک باید باشه، کانتکت هست، ایشون حذف میشه و ایشون هم حذف خواهد شد. خب و قبل از اینکه بیایم کار رو انجام بدیم و حذفشون بکنیم که باید این کار رو بکنیم، دقت بکن. من این رو جمع جورشون بکنم فعلا. خیلی بزرگ شد و خیلی گنده شده در واقع اصطلاحاً خیلی قالب اون بزرگه. من چجوری میخوام اینو داینامیکش بکنم؟ نه اگه نشه داینامیکش کنیم، اینو باید بشکنیدش. خب در واقع شما باید این رو تیکه تیکه کنید سایتتون رو. همه کاری که توی در واقع چیکار میکردیم توی خود اصطلاحاً خود پی اچ پی هم میومدیم انجام میدادیم. من میام توی فرانت یه پوشه درست میکنم، تو تمام زبان هم هستش. حالا تو اس کور هم بخواد مثلا کار بکنه همین شکلی بعد پارشال بنده کنیم. من اسم اینو میذارم پارشال. و حالا تو جاوا جی اس پی اسپرینگ بوتش اینا هم همین جوریه. فرق هم جاوا هم همین شکلی هستش. من یه فولدر میسازم به نام پارشالز و میذارمش اینجا، استپ به استپ میشکنم این رو. حالا در واقع میتونید این رو تیکه تیکش کنید. خب من چیکارش بکنم؟ بیاین و این هد رو یه تیکه بکنیم اصطلاحاً، یا اصلا میتونید این رو مثلا میتونید این کار بیایم مثلا تا سر هد این رو یه تیکش بکنیم و بیایم بذاریمش مثلا توی بلیدو و آندرلاین هد رو بذاریمش. و کنترل بی رو بزنیم. این ایندکسی که الان شما اینجا دستور دارید به نام اینکلود. خب اینکلود شما راحت میتونید اینجا کنترل اسپیس که بزنید فرانت و پارشال هدش اینکلودش بکنید و اضافهش بکنید. الان اگر من بیام و رفرش بکنم نباید مشکلی پیش بیاد که هیچ مشکلی هم پیش نیاد. خب حالا بادیتون یکی برمیگرده میگه آقا بیا بادی رو مثلا یه قسمت کنیم و بعدم بیا مثلا فوتر رو هم یه قسمت. ببینید من بادی برام به خاطر همین چیزا مهمه، در واقع خود کامنت ها مهم هستش. خب بیایم مثلا نو رو منو رو، البته منو که قرار نیست داینامیک بشه، نه منو رو قرار نیست داینامیک بشه. خب هیچ نو رو هیچی، من هد رو میخوام چون داینامیکش بکنم این که لودش کردم. خب اینا رو که نمیخوام انجام بدیم چی، ولی خب اسلایدر میبینید خودش در واقع چیز گذاشته براتون، کامنت گذاشته. این رو من میام یه قسمتش میکنم و این رو هم همینطور میام آنتر اسلایدر میکنم و اینجا هرش میام. چرا؟ چون رو بعدا خودتون میفهمیدید این کار که ما داریم میکنیم اینجا راحت میتونید در دستور اینکلود استفاده بکنید و فرانت و اسلایدر رو قرار بدید و اینجا اگر یه دقت بکنید، حالا اگه کنترل پی بزنید اگه کمک میداد خیلی خوب میتونید در واقع دیتا هم بفرستید. خب مثلا بیاید اینجا دیتا بفرستید و بره اون طرف داینامیک بشه. خب
اینجا این رو هم به همین شکل و این رو هم بکنیم about و اینجا رو هم من این رو بکنم underline about و این هم اینکلود بکنیم about رو و ایشون هم بشه سرویس و این هم در واقع این کار رو انجام بدیم بشه سرویس و اینجا قرارش بده اصلا اینکلود سرویس و تیم ایشون میشه تیم و این قسمت هم بشه underline تیم و این قسمت بشه بلاگ اصلا اینکلود ببخش اصلا درست نکردم صداش بزن ایشون بشه underline بلاگ و کنترل بی بشه بلاگ و این بشه کانتکت. حالا اینا رو درستشون کنیم ایشون بشه کانتکت و این هم به این شکل و ایشون هم که میشن فوتر باتم. این چی بود؟ ایریا چیه؟ باتم چیه؟ آها این که هیچ اسم خودمونه این برام مهمه این هم اسمش رو میذارم فوتر به این شکل. خب اینم از این و آها یادم فوتر. خب الان بیاید یه رفرش بزنید و همشون سرجاشون باشه و مشکلی هم نداشته باشن که ندارم. ایشون اسلایدره اباوتشونه سرویسشون لیتست نیوزشون آها چیز نیست بگو بعد از سرویس start area نبوده بود contact block about اونا که عد کردیم چیان هده درسته اسلایدر about سرویسه بعد سرویس تیم تیم رو ببینید من جمع بخورم تیم خواهم درست شد اینم از این که تیم رو هم اضافه کردم الان سایت مکامله. من دیگه الان فردا یه مقدار دستکاریش میکنم در واقع چند تا چیز رو ازش کم زیاد که حالا فیلمشو میگیریم با هم یه مقدار دستکاری میکنیم روش. اینم به این شکل در واقع پروژمون عرض شد به در واقع کارمون و میخوایم پیاده سازیش رو انجام بدیم. حالا تو روزهای آینده موفق باشید.